سلام دوست عزیز، امیدوار هستم که جور و صحتمند و سرحال باشین. خوش آمدین به چینل خودتان تکنولوژی روز و با یک ویدیو جدید دیگر در خدمت شما دوستا قرار داریم. در این ویدیو آموزشی طبقی که ما در فیسبوک نشر کرده بودم ای بود که من متن طلایی را یاد میدادم به شما. امروز چگونه باید متن طلایی را شما آماده بسازین. بسیار ساده و آسان، فقط با چند کلیک میتونین متن طلاییتان را بنویسین. دوستای خوبم، شما میتونین نامتان را و هر نوشته که خودتان بخواین شما میتونین هم به متن طلایی و هم به متن نقره‌ای میتونین که همین نام یایتان را نوشته بکنین. دوستای خوبم، خب دوستا، این ویدیو واقعا ساده است. شما میتونین با برنامه فتوشاپ خودتان بیاین متن طلایی و یا متن نقره‌ای و یا هر متنی که به خواست خودتان است میتونین آماده بسازین. دوستای خوبم، خب دوستا، قبل از تماشای ویدیو بین دکمه سبسکرایب بزنین و زنگوله هم تیک کنین تا هیچ یک از ویدیوهای تکنولوژی روز را از دست ندهین. دوستای خوبم، من از بابا تصمیم دارم درباره پابجی هم ویدیو بر شما بگذارم. دوستای خوبم، و البته ویدیوی نوش هم اپلود شده و لینکش در دیسکریپشن میمونم، میتونین برین ببینین. از طریق ام گیمر بسیار ساده، بسیار آسان، به طریق 100% 1000% هر چیزی که خودتان میگین نتیجه میده و برین و ویدیو رو ببینین و نظرتان را به ما بنویسین. دوستان خوبم، خب فعلا بحث پابجی نیست، اما شما میتونید ویدیو ما رو هم تماشا بکنین. لینکش در دیسکریپشن ویدیو و یا در آخر ویدیو می بالاش کلیک بکنین برین. حالا من دوستان این برنامه فتوشاپ باز میکنم. اگر کسی میخواد که برنامه فتوشاپ نصب و یا دانلود بکنه و لینک دانلودش هم برای کسایی که میخواد نصب بکنه در دیسکریپشن ویدیو میمونم یا اباوت ویدیو. خب ما حالا میرم برنامه فتوشاپ باز میکنم. دوستان خوبم، فتوشاپ CS5 است، فرق نداره. حتی در فتوشاپ 2020 هم شما میتونین این کار رو به شکل بسیار ساده و آسانش میتونین انجام بدین. خب من در قسمت فایل، در قسمت نیو، از این قسمت نام بر پروژه تان میتین. دوستای خوبم، فرض میکنم میمونیم. خب حالا هرچی که خودتان گذاشتین. در قسمت پرزت من فایل تان رو به کاستوم میگیرین. من 1920 در 1080 پیکسل، رزولوشنش هم 72، کالر مود هم RGB کالر و 8 بیت و بک‌گراند کانتنتش هم وایت. اوکی، و شما ببینید که صفحه خود فتوشاپ هست. من کنترل و صفر فشار میتین. خب دوستا، از قسمت حالا که شما میبینید که ورق سفید هست، من از قسمت لایرز ببینید این پایین، بعد از اون من روی چینلز کلیک میکنین و من باز دوباره برای لایرز از این قسمت روی ورق سفید ما قفل هست، نمیتونیم هیچ کارو بکنیم. ما قفل از زیر بر میداریم. اوکی، و میم بالای گرانیدت و از این قسمت میم به سیاه سفید میگیریم و دوباره بالای زی کلیک میکنیم تا به ابزارش زیادتر دستیابی پیدا کنیم. از این قسمت من این تیرک کوچک که شما میبینین بالاش دبل کلیک میکنین و من این رنگ انتخاب میکنین تا صفحه کاملا سیاه شود. و اگر این کارم نتونستین، من از قسمت برش تول رنگ سیاه انتخاب میکنین و کاملا صفحه را سیاه میکنین. او حالا دل خودتان از دوستای خوبم که هر رنگی که خودتان کردین ولی با سیاه خوبتر دیده میشه. دوستای خوبم، حالا من میم در این قسمت ببینین این صفحه خود فتوشاپ هست که ما رنگ کردیم و میم از این قسمت در اینجا خطتان تایمز نیو رومان میگیرین، بولد و سایزش هم که شما خودتان نظر به خود تعیین میکنین. در این قسمت دوستا فرض کنین من می نویسم گولد و این هم نوشته ما هست. من از کنترل فشار میتونم و این را بزرگ میسازم به این شکل. خوب بزرگش میسازم و کنترل ای را میزنم. من از قسمت رنگ زرد انتخاب میکنم و من بالای لایرش از این قسمت دبل کلیک میکنم و مهمترین کاری که ما شما باید بکنیم همینجا هست. بالای بیول ان امبوس کلیک میکنین. در این قسمت که شما کلیک کردین دوستای خوبم، من دپتش به آخرین رزولوشن میبرین و سایزش هم میایین از این قسمت دوستای خوبم خودتان تعیین میکنین. فرض مثال 32 باشه. سوفنش هم باز او شکل دلخواه خودتان است. دوستای خوبم، اما مهمترین بخش ما اینجا هست که میایم بالای گلوس کانتور. در اینجا میایم این انتخاب میکنیم تا متن ما به متن طلایی تبدیل شود و کانتور هم میزنیم که بسیار خوب شود. و از این قسمت بالای اوکی کلیک میکنیم. شما میبینید به می سادگی بالای چند کلیک میتونیم ما یک متن طلایی را آماده بسازیم.
و اگر خواستین متن نقره‌ای را آماده بسازین، فرض مثال می نویسیم سیلور و ایرم میریم در این وسط کنترل ای میزنیم و بالای لایر دبل کلیک میکنیم و از این قسمت میم اول گرندت اوورلی را انتخاب میکنیم و بعد از او بیول اند بوس انتخاب میکنیم و میم ایره به 1000 میرسانیم. اگر به 1000 هم نرساندین فرقی نداره، خب اما مقبولیش دمو هست دوستای خوبه. سایزش هم مین بزرگ میسازین، فرض میکنیم به این قدر باشه و از قسمت گلوز کانتور میره به این شکل میگیریم. البته باید یه 32 بگیریم چون جذابتر شوه و ایرم کانترت میگیریم که او سایگکایی که در این قسمت شما میبینین نباشه. خب دوستا، اگر شما خواستین که کدام افکت دیگر هم در اضافه بکنین، میتونین از قسمت اوت گلو و یا انر شادو هر کاری را میتونین. فرض مثال از قسمت اوتر گلو ایره میتونین به این شکل پوشتش سفید بسازین و یا اسپرید بسازین به این شکل که اپوزیتیش بالا ببرین و یا سایزش کوچک. هیچ فرقی نداره دوستای خوبم. هر قدر شما از این افکت ها استفاده کرده برین دیگه مقبول تر شده میره و خوبشتر که واقعا عالی میشه. اما من نمیخوایم که اوتگور هم داشته باشم و انر شده و خواستم یک تنها خالی امید دانه را بر شما بسازم. باز اگر خواستین اونجا افکت های زیادی است بالش کلیک بکنین میتونین ازش استفاده بکنین. این هم بود ویدیوی آموزشی ما. خدا کنه دوستای خوبم که خوشتان آمده باشه و به همین سادگی شما میتونین با چند کلیک یک متن بسیار عالی و جذاب براتون بسازین. خب دوستای، هم بود ویدیو امروز ما. خدا کنه که ویدیو براتون مفید تمام شده باشه. دکمه سبسکرایب بازم بزنین و زنگوله هم تیک کنین تا از این سب ویدیوها را از دست ندهین. دوستای خوبم، شما را تا ویدیوهای بعد به لایک پاک میسپارم. خداحافظ و مددکارتان.